الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. امروز هم در باب دیگری از مسائلی که منتشر هست، از خطاهای رایجی که بین مردم هست در مورد مسائلی که مرتبط به عقیده و باور انسان ها هست. چیزی که خیلی منتشر هست مخصوصا در این روزگاری که روزگار فتنه و بلا و مصیبت هست و این روزها که همه شاهد اون هستید، کسانی که گرفتار مشکلات خاصی هستند، اونایی که گرفتار سخت‌ترین بلاها میشن و این روزها شاهد اون بودیم، از زلزله و سیل و بلاهای دیگه می‌بینیم که توسل آدمیان و پناهجویی آدمیان به کی هست؟ آیا در این سختی ها به خداوند پناه میبرند یا برای نجات یافتنشون طلب استغاثه و پناه و نجات رو از غیر خداوند میکنند؟ خیلی ها رو میبینی که در این مواقع دارند از غیر خدا استغاثه میکنند، یعنی وقتی که بهشون بلایی نازل میشود و برای نجات یافتن و نجات یافتن خودشون یا دیگران دارن کسی دیگری رو فرا میخوانند، یا ولی از اولیا را فرا میخوانند، یا صحابی از اصحاب رو، یا کسی رو از اهل بیت فرا میخوانند برای نجاتشون. کسی که برای اینکه نجات پیدا کنه غریقی که در حال غرق در سیلاب هست رو برای نجاتش، یا برای اینکه طلب پناه کند، یا علی میگوید، یا غوث میگوید، یا پیر میگوید، یا هر کسی دیگری که صاحب قبری یا ولی از اولیا هست رو میگوید، در حالی که این ممنوع هست. خداوند در قرآن کریم فرمود ولا یأمرکم ان تتخذوا الملائکة والنبیین اربابا. ببینید خداوند چی میفرماید؟ خداوند شما رو امر نکرده است که ملائکه و پیامبران رو ارباب قرار بدهید. ارباب یعنی چی؟ بعد ان در آیه میفرماید ولا یأمرکم ان تتخذوا الملائکة والنبیین اربابا ایأمرکم بالکفر بعد اذ انتم مسلمون. آیا شما را امر میکنند به اینکه کفر بورزید بعد اینکه مسلمان بوده اید؟ خب قطعا ملائکه و پیامبران این کار رو نمی کنند، کسی را امر به کفر نمی کنند، ولی اون کسی که ملائکه رو یا مجسمه ای از ملائکه رو می سازد یا قبر پیامبری از پیامبران رو وسیله نجات و استغاثه خود قرار می دهد و به اون پرا می برد، در اونجاست که شرک ورزیده است و در عقیده اون خلل بزرگی وجود دارد و این یک خطای رایجی است که خیلی ها رو میبینیم، افراد زیادی رو میبینیم که مبتلا شده اند به این خطای رایج و پناه میبرند به اون. وقتی که میبینیم در تفسیر همین ابن کثیر میفرماید ولا یأمرکم ان تتخذوا الملائکة والنبیین اربابا، میفرماید که اونها رو عبادت نکنید، یعنی غیر خدا رو، هیچ کس رو در استغاثه و در پناهجویی و در انواع مختلف عبادت غیر خدا رو نخوانید، فقط خدا رو بطلبید و یکتاپرست باشید و کسی رو شریکش قرار ندهید. در جای ابن قیم می‌فرماید من اعظم انواع الشرك طلب الحوائج من الموتى والاستغاثة بهم والتوجه الیهم. میگه از بزرگترین سبب شرک ورزی این هست که انسان حاجتهایش رو از مرده ها بخواهد، حاجتهایش رو از کسانی بخواهد که قدرت روا دیدن اون رو ندارند، حتی از زنده هایی که نمیتونند این کار از دستشون بر بیاد، یعنی از اسباب مادی اون نیستند. مثلا کسی حاجتی دارد، حاجتش این هست خداوند فرزندی بهش بدهد، برای اینکه فرزنددار بشود میرود پیش کسی که حق این رو نداره، توان این رو نداره و این خداوند است که به انسانها فرزند میدهد. اسباب فرزنددار شدن بله دارو و درمان و دکتر و علاج هست، اینا اسبابهای شرعی ان، درستن، ولی اینکه اگه رفت پیش قبری، رفت پیش شیخی، رفت پیش ملایی، از اون خواست که بچه بهش بده، این باطل هست و این شرک است. اگر انسان فکر کنه اگه زیارت قبر کسی رفتی اون بچه بهت میده، اگه زیارت قبر فلانی رفتی این بهت کمک میکنه، میفرماید این از انواع شرک است. همچنین استغاثه کردن، استغاثه یعنی طلب نجات کردن از غیر خدا. و هذا اصل الشرك العالم، میگه این اصل شرک تمام دنیا همینه.
میگه کسی که خودش مرده، دستش از این دنیا کوتاهه، حتی برای خودش هم نمیتونه کاری بکنه، نمیتونه نفعی رو جلب کنه، نمیتونه ضرری رو دفع کنه، نمیتونه کاری برای خودش بکنه، چطوری میتونه بده برای دیگران هیچ کاری رو انجام بده؟ چطوری میتونه قضای حاجات خودش رو از اون بخواهد؟ و این نوع از قضایا هست که ممنوع هست و شرعاً کسی که بخواد این کار رو بکنه مبتلای به شرک شده و دنبال کسی رفته است که اون رو به آتش جهنم میرسونه، به نجات نمیرسونه. پس عقیده سالم اقتضا میکنه که ما از این خطاهایی که گاهن کسی به اشتباه یا برداشت غلط یا به خاطر شیوع قضیه‌ای میبینیم این کار رو انجام میدهند، از سر جهل یا نادانی و یا از سر شیوع منتشر اون و این که کسی نبوده اون رو آگاه کنه. ببینید حضرت ابراهیم چگونه دعا میکند، میفرماید که و جنوبنی و بنی ان نعبد الاصنام رب انهن اضللن کثیرا من الناس. حضرت ابراهیم میگه خدایا ما رو بدور بدار از این که من و فرزندان من رو، میفرماید و جنوبنی و بنی، من و پسرانم رو، منظور اینجا که و جملی و بنیه یعنی فرزندانم رو بدور بدار از این که بت بپرستیم. بت پرستی همینطوری نمیاد که بگیم یه سنگ و یه چوبی همینطوریه، نه، مردم در اون سنگ و چوب یک معنایی رو ایجاد کرده اند که باعث شده که مردم اون رو بپرستن. اگر به کسی بگویی بیا تو سنگ عبادت کن، میگه هرگز این کارو نمیکنم. همون بت پرست هم اگه بهش بگی سنگ رو عبادت کن نمیکنه، همه سنگ ها رو عبادت نمیکنه، همه چوب ها رو عبادت نمیکنه، همه مجسمه ها رو عبادت نمیکنه، بلکه مجسمه هایی که به دروغ گفتند این مجسمه پیامبرانه، یا به دروغ گفتند این مجسمه اولیا، حتی به راست هم گفتند این مجسمه اولیا هست، یا شکلی رو ساختن گفتند این مجسمه ملائکه هست و سپس گفتند اگه کسی بیاد این رو طلب حاجت ازش بکنه چون مجسمه فلان ولی هست، در نتیجه حاجت شما رو روا خواهد دید و این شرک بزرگ است و این گونه مرتکب شرک می شود. نجات از شرک یکی از مطالب مهمی است که انسان مؤمن باید حتما از اون دوری کنه. ببینیم در این باب، در باب حتی استغاثه جویی و طلب نجات کردن از غیر خداوند، خداوند در قرآن کریم می‌فرماید ولا تدعوا من دون الله، غیر خدا را هرگز نخوانید. ما لا ينفعك ولا يضرك، اونی که نه نفعی به تو میرسونه نه ضرری، یعنی هیچ تأثیری بر زندگی تو نداره. هیچ کدوم از اینها رو در نظر نگیر و با هیچ کدوم از اینها هم خوان نشو. اینه که انسان مؤمن باید حتما از این که عبادت غیر خدا رو بکند و از این که بخواهد غیر خدا رو بخواند برای نجات یافتن دوری کند. این خطای رایجی است که در جامعه ما وجود داره و خیلی از مردم رو میبینی مثلا پناه میبره و از دور دعا میکنه، مثلا میگه یا غوث گیلانی یا امام فلان یا امام فلان یا پیر فلان، و این خطای بزرگی است در باب عقیده. و انسان مؤمن اگر ایمان به خدا و رسول خدا و روز قیامت و توحید دارد باید حتما از این موضوع به کاملی دوری کند، بلکه در همه چیزهای اون اصل و اساس توحید اون این هست که هم در قضای حاجاتش و هم در نیازهایش و هم در دفع بلاها و مصیبتها باید حتما به خداوند پناه ببرد و از خداوند بخواهد که او رو نجات بدهد و از غیر خدا چیزی رو نخواهد، چون خواستن از غیر خدا اساساً سبب شرک می شود و انسان رو دچار شرک خواهد کرد. به خاطر همین باید به شدت از این دوری کنیم که غیر خدا رو بخوانیم و کسی رو بخوانیم که خودش محتاج هست، خودش در قبرش محتاج این هست که به کمک کسی بیاید، بلکه خودش رو هم نمیتواند نجات بدهد، بلکه خودش هم نیازمند دعای خیر دیگرانی است که زنده هستند. این نوع خطاها در زبان مردم بسیار زیاد است. گاهن اینقدر تبدیل شده است به این موضوع که یکی رو میبینی در حالی که داره غرق میشه پناه به ابوالفضل میبره، پناه به علی بن ابی طالب میبره، پناه به امام فلان میبره، پناه به قبر فلان میبره و این هم اولا تأثیری نداره، دوما اصل عبادت که توحید و یکتاپرستی هست رو از دست داده است. حتی از باب عقل هم شما نگاه کنید، ببینید که
آیا خداوندی که در قرآن کریم میفرماد ولا تدعو من دون الله، غیر خدا رو نخوان، یا در آیه دیگر میفرماد ادعوا الله، خدا رو بخوانید، یا در جای دیگه میفرماید و اذا سألك عبادی عنی فانی قریب اجیب دعوت الداعی اذا دعان، وقتی که میفرماید من نزدیک بندم هستم، هر وقتی که من رو بخواند او رو اجابت میکنم. و با این شیوه هست که انسان به عبادت یکتاپرستی و خداپرستی میرسد و این گونه هست که دور میشود از شرک. این خطا رو تکرار نکنید و سعی کنیم که دیگر بر زبانمون جز در هنگامی که میخواییم از خدا طلب کنیم فقط از خدا بخواهیم. وقتی که در تنگنا هستیم، جای تأسف دارد وقتی که من دیدم یک کلیپی رو، انسانی که در حال غرق شدن هست، داره در حال غرق در سیل، عده دیگری به اون دارن بهش میگن به جای اینکه از خدا بخوان، همه اونها دارن از امام فلان اعلان میخوان، از شخصیت های دیگری میخوان که خودشون بشر و محتاج خداوند هستند، محتاج رحمت خداوند هستند. این خطا رو با خطای دیگری باید حتما نپوشونیم، بلکه همه خطاها رو کنار بذاریم. خداوند خود فرمود که ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها، خداوند دارای نام‌های نیکی است و به این نام‌های نیک خداوند رو بخوانید و به این نام‌های زیبا خدا رو بخونید. مثلا در جایی که نیاز به رحمت دارید بگید یا رحمان، در جایی که به نیاز به گذشت و بخشش دارید بگید یا غفور، یا غفار الذنوب، یا ستار العیوب. همه این دعاها رو بخونید با نام‌های نیک که خداوند دارد. در جایی که نیاز به قدرتش دارید خدای یا قادر، کسی که تو توانا داری، توانایی من توانایی ندارم و نیازمند تو هم. پس همه این استغاثه رو باید از خداوند بخواهیم و غیر خدا خواندن استغاثه عین شرک و بت پرستی و خلاف توحید هست. پس مسلمان باید حتما توحید رو در نظر بگیرد، خدای یکتاپرستی رو در نظر بگیرد. اصل بقیه عبادت های دیگه به وسیله همین صحیح است. شما وقتی که میتونید خدا را بخوانید، چرا باید بنده متوسل بشید؟ چرا باید بنده دیگری رو بخونید؟ مگه نه این هست که ما در قرآن کریم آیات متعدد و زیادی رو داریم که اون آیات به ما میگویند که فقط خدا رو بخوانید به کمک، فقط خدا رو برای نجاتتون بخواید، فقط خدا رو برای رزق و روزیتون بخواید. ببینید حضرت ابراهیم چه میگوید وقتی که میگه من خدایی دارم که اذا مرضت فهو یشفین، اگر مریض شدم اون شفا میده، اگر تشنه شدم فهو یسقین، اون است که آب بهم میده، و اگر گرسنه شدم یطعمونی و یسقین، غذای من رو میده، آب من رو میده، لباس من رو میده، منو در گرما و سرما حفظ میکنه. در واقع اون کسی که به انسان اینها رو میده خدا هست، نه غیر خدا. بقیه انسانهای دیگه وسائلن، اینا درسته، اما یک انسانی که خودش از دستش از دنیا کوتاهه و عملا وسیله هم نیست، چرا ما باید اون رو وسیله قرار بدیم؟ چرا باید به اون متوسل بشیم در حالی که ما دستور داریم به این که فقط به خداوند و مستقیما از خداوند بخوایم، نه از غیر خداوند؟ چرا باید به دیگری متوسل بشیم؟ ما در انتخاب اسبابمون دو تا باید تصور خوب داشته باشیم. یک تصور این هست که اسباب شرعی وجود داره و چیز دیگری اسباب غیر شرعیه. اسباب شرعی این هست که ما چیزهایی که واقعا سببن، مثل دارو برای علاج از بیماری، مثل رفتن به دکتر برای نجات یافتن و علاج یافتن، مثل خوردن غذا برای رفع گرسنگی، مثل خوردن آب برای رفع تشنگی، اینا اسباب شرعی هستند. یا مثل این که شما لباس گرم بپوشید تا سرما نخوری، این اسباب شرعیه. و همچنین این که دعا از وسایل شرعی است که فقط از خدا بخوای. وقتی که شما غذا دارو رو مصرف میکنی، همراه دارو واجب است بر تو دعا کنی، از خدا هم شفا بخوای، خدایا من اسباب رو فراهم کردم تو شفا بده. یا وقتی که در این تنگنایی هستی میخوای نجات پیدا کنی، وسایل شرعیش وجود داره. وسایل شرعی اینه که تو در یک خطری هستی، برای نجات یافتن از این خطر وسایلی وجود داره. شما فرض بکن یه ریسمانی وجود داره برای اینکه خودت از یه چای بیاری بیرون، این ریسمان وسیله شرعیه،
اما اگه تو ته چاه بشینی و فریاد بزنی، مثلا یه مرده ای رو بخوای، انسانی که فوت کرده از این دنیا رفته رو بخوای، این قطعا غیر شرعیه، قطعا سبب غیر شرعی باطله. ولی اگر همراه با این ریسمانی که دستت هست از خدا بخوای، خداوند به ما میگه سبب رو انتخاب کن و فریاد بزن و خدا رو بخوان. تو فریاد بزن و از خداوند طلب نجات کن، خداوند تو رو نجات خواهد داد. اگه مقدر باشه انسان از این دنیا هم بره، اقلا مرتکب شرک نشده. قطعا تقدیر الهی و اجلی که برای ما تعیین شده حتما در وقت خودش میرسه، در وقتی که خداوند تعیین کرده در اون وقت خواهد رسید. ولی مهم این است که ما وسایل درست رو به کار ببریم و خداوند رو در هر لحظه و در همه حرکات و سکناتمون عبادت کنیم. قل این صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین. شما این رو همیشه در نمازاتون در دعای استفتاح میخونید. یعنی چی این؟ یعنی من همه حرکات و سکنات و لحظه ها و تمام اوقاتم درش خدا را عبادت میکنم. میگه صلاتی و نسکی، نمازم و بقیه عبادت های دیگم. و مماتی و محیای، میگه هم مرگم هم زندگیم لله رب العالمین، برای خداوند آفریدگار عالمیان هست. وقتی که در اینجا اعلام میکنی نه خدای من غیر تو رو نمیپرستم، حتی مرگ و زندگیم برای توه. یعنی چی؟ یعنی در مردنم هم خدا را عبادت میکنم، در زندگی کردنم هم خدا را عبادت میکنم. وقتی که شما زنده هستی در همه مسائل خدا را عبادت میکنی. حالا مرگت هم رسید. حالا اگه بلایی اومد، برای نجات یافتن خواستیم دعا کنیم. دو حالت بیشتر نیست، یا متوسل به دعای درست میشیم و از خداوند کمک میخواهیم، یا از غیر خداوند. اگه نجات پیدا نکردیم مرتکب شرک نشدیم اگه خدا رو خواندیم، ولی اگه غیر خدا رو بخوانیم و نجات هم پیدا نکنیم مرتکب شرک شدیم، هم نجات پیدا نکردیم هم شرک ورزیدیم. حتی اگر هم نجات پیدا کردیم غیر خدا رو خواندی و نجات پیدا کردی، دین و ایمان تو از دست دادی، توکلت رو به خداوند از دست دادی، مرتکب شرک شدی، در حالی که نجات پیدا میکردی اگر خدا رو میخوندی. اونی که تو رو نجات داده خداوند بوده، نه اون پیر و اون ولی و اون کسی که فوت کرده و مرده خودش دستش از این دنیا کوتاهه. پس ما برای هر کاری باید اولا وسایل درست رو به کار ببریم، دوما به خداوند متوسل بشویم. ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها. فرمود خدا نامهای نیکی داره، خدا را با آن نامها بخوانید. نفرمود که برید شما بندگان دیگر رو بخوانید. گرچه بعضی از اهل بدعت و خرافات میگن نامهای خداوند رو میذارن روی انسانها، فلان نام خدا است و فلان. نه خیر، نامهای خداوند مشخصه، در قرآن کریم بحث شده و اومده که نامهای نیک خداوند کدامند. خب به هر حال به انتهای برنامه امروز رسیدیم. در برنامه دیگری به شکل مفصل تری در مورد خطاهایی که مرتبط به عقیده هست و خطاهای رایج رو باز هم صحبت خواهیم کرد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین، صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.